امروز هم به دشمن هشدار میدیم که اگر مجددا دست به تجاوزی بزنن و مجددا دچار خطای محاسباتی بشوند که همطور که در گذشته شدن و الان دارن تاوان اون خطاهای گذشته رو در واقع تحمل میکنن و پس میدن، اگر مجددا دشمن دچار خطای محاسباتی بشه و دست به تجاوزی علیه کشور ما بزنه، حتما با گزینه‌های غافلگیر کننده دیگری مواجه خواهد شد. این گزینه‌ها علاوه بر اینکه اون عزم و اراده همکاران و همرزمان من در نیروهای مسلح هست، تجهیزات پیشرفته تر و جدید و شیوه های جدید جنگ و از همه شاید مهمتر عرصه های جدید جنگ خواهد بود. یعنی جنگ وارد عرصه های خواهد شد که دشمن پیش بینی نکرد.